سلام علیکم، به یه ولاگ دیگه خوش اومدین. آقا امروز خیلی قراره کار هیجان انگیزی بکنیم. من تا حالا رستوران‌های میشلین نرفتم و قراره امروز از صبحونه تا شام فقط رستوران‌های میشلین رو تست کنیم. خیلی سخته، اصلا از این کار سخت‌تر نداری. خیلی واقعا این شغل خیلی سختیه. خیلی داره از من استفاده اینجوری میکنه، من خیلی ناراحتم. حالا برای صبحانه داریم میریم کف مدینا. اینجا میشلین استار نیستش ولی جزو صبحانه های میشلین گایده. بریم ببینیم چجوریه، ولی ناهار و شاممون استار دارن. خوش شدم. آقا اینم کافی مامانمه. مامانم با شیر جو گرفته. شیر بازو نداشت. سوی؟ بعد فلت وایت هم هست. آها فلت وایت اصلا اینقدر مزه قهوهش زیاده. خیلی خوبه که من دوست دارم. من همین لته خودم بیشتر دوست دارم اینجا، ولی خود فضای رستورانش مثلا چیز خاصی نیستش. فکر کنم رستوران‌های بعدی که بریم این فضاش خیلی خوشگل تر باشه، ولی بازم خیلی حالا هواش شلوغ و باحال. من نمیدونم چرا تا حالا نیومده بودیم. خیلی ذوق دارم واسه غذاش. نمیدونم این چیزی که ما سفارش دادیم نسبت به غذای بقیه که رو میزشونه اصلا چیز جذابی نیستش. خیلی قیافش بده، زیرش شبیه برنجه. بعد این یه دونه تنها غذایش هم بودش که یه دونه نیمرو داشت به جای دوتا، به خاطر این ما یه دونه بهش اضافه کردیم که بتونیم با هم شیرش کنیم. گاز اولو برم. سوسیس داره. یه چیزی انقدر خوشمزه است، چی نمیگی؟ اوردر بدم دومی و اونا چی هست؟ یام یام. هم تنده، هم ترشه، هم نرمه، هم گاز زدنیه. خیلی عجیبه. نوبت سخاست آقا، نظرشو بگه. همه رو قاطی خوردی، نظر نهایی گفتی؟ آره. قهوهش که برام 10 از 10 بوده. من اینم بگم که ونکوور خیلی صبحانه‌اش بدمزه است. یعنی ما تا حالا چند بار رفتیم این ور اون ور و مثلا نسبت به ایران صبحانه‌ای که من خوردم انقدر بد بوده که من دیگه نرفتم. با اینکه همیشه یکی از مورد علاقه ترین وعده‌های من واسه بیرون رفتن صبحانه است واقعا. الان میفهمم چرا نیکی سکوت کرده بود. حالا چی نشه، توهین نشه به ستاره های رستوران، این مدل شبیه تخمه خربوزه است. عاشق تحلیلاتم. آره. نمیدونم اینو گفتم یا نه که تا حالا رستوران میشلین در زندگیم نرفتم. یعنی من کلا اینجا اصلا رستوران‌های خیلی گرون و میشلین و اینا از وقتی اومدم هیچ کدوم نرفتم. واقعا غلط اضافیه برام. ولی واسه همین خیلی ذوق دارم ببینم چیه. بعد اینم بگم من هیچ وقت تو مغزم همیشه اینطوریه که چیز خاصی هم نیست، میدونی الکیه. حالا میخوام ببینم واقعا مثلا مزه فضایی میده یا نه. مثلا ترجیح میدم همون همبرگر مثلا یه رستوران معمولی تر رو بخورم. تو ایران یه بار رفتم یه رستورانی همینجوری ست منیو اینا بود، بعد مثلا مزه‌اش خاص بود ولی چیزی نبود که واقعا هوس غذای بیرون میکنم برم مثلا اونجا. حالا الانم خیلی دوست دارم بدونم، تا حالا چون رستوران میشلین نرفتم ببینم واقعا الکیه، مثلا اینجوریه که آره مثلا باحال هست ولی اینکه هوس غذا بکنی بری اونجا نه. خوشمزه است یا تست غذای جدیده بیشتر؟ ما منتظر وافلیم و سخاجون کم نذاشت. قهوه دوم هم سفارش داد. فکر کنم ریفیل هم داره، میتونی خوش خوبه.
خوشمزه است. صبحانه دوممون در واقع وافل من با سس سالتد کارامل گرفتم و خیلی هم گرم و تازه است، یعنی اینجوری نیستش قبل درست کرده باشن، همین الان درست کردم. من خیلی وافل دوست دارم، خدا رحم کنه. واه معلومه. سکوت نیکی دوباره زیاد شد. اصلا انقدر تازه و کره‌ای و نرمه و روش کرانچه توش نرمه. Something new was created. نوبت منه. خیلی خوبه نه؟ من فقط وافل تا حالا خوشمزگی نخوردم. واقعا خوشمزه. خیلی تازه است. خمیر شینام خیلی خوبه. بوی هیچ روغن اضافه‌ای نمیده. اینجا میشه که بهش رو می‌بینید. بچه‌ها این قیمت قبل از تیپشه، ولی به نظر من خیلی قیمتاش خوب بود، یعنی از خیلی از جاهای دیگه حتی ارزون‌تر هم بود. من قبل صبحونه، من بعد صبحونه. به همون کبریت هم داد آقا، خیلی بامزه نبود حرکتش. من مامانم قدیما تو ایران این کالکشن کبریت داشت، یادته؟ آره اتفاقا به اون فکر کردم. آره کاش میشه کالکشن رو بفرستی. میشه نکست تایم. آقا خیلی چسبید. من رزرویشن بعدیم ساعت 2:30، فکر کنم برم خونه بعد دوباره برم اونجا. نمیدونم لباس عوض بکنم یا با همینا برم. من رزرویشن بعدیم کجاست؟ خب بعدش میره سر کار، دوباره شب میاد، ولی خفن ترین رستوران شبه، منتظرش باشه. خیلی ذوقشو دارم واقعا. من داشتم منوی اون یکی رستوران رو نگاه میکردم که قراره برم، بعد یکی از غذاهاش بردز نست، لونه پرنده است. به نظرتون جین سالم به در میبرم یا باید داک بخورم اردک، یا باید من فقط بشنم گریه کنم بعد یه جای برو غذاش طبیعی. فکر کنم باید برم گریه کنم، لونه پرنده بذارن جلو. روحیه تو. من برگشتم خونه، یه ساعتی فقط همینجوری افتادم رو تخت به خاطر اینکه دیشب خیلی کم خوابیدم، ولی الان حاضر شدم دوباره. تقریبا البته همه لباسامو عوض کردم. آره موهامو گفتم ببندم بالا که تو دست و پا نباشه، خواستم غذا تست بخورم. یه ذره آرایشمو بیشتر کردم. نمیدونم فکر کنم فاز رستورانش خیلی رسمیه. ببخشید خیلی همه چی کثیفه. اینو پوشیدم با این کاملا مشکی، نمیخواستم خیلی تو چشم باشم. من رسیدم به رستوران دوم. بچه‌ها دیرم شده یه روبی، امیدوارم چیزی نگه. فکر کنم مثلا تا 20 دقیقه بشه دیرم. هیچ کس توش نیست. وای خیلی نگرانم به خاطر اینکه فقط اردکش مثلا خیلی معروفه و نمیدونم چی کار کنم واقعا. از سال 1864 میشلینه. حس معذبی دارم، اونم تنها. Hi. How are you? Good, how are you? Great, thank you. I have a reservation for Nikki. Nikki just won. Yes. تا حالا تو زندگیم انقدر معذب نبودم بچه‌ها، هیچ جا. تعداد منوهاش انقدر زیاده، من نمیدونم باید چی کار کنم. همه چینی هم. همه، حتی سروراشون. نمیتونم بخونم منوش. میخوام همین اردک اصلیشو سفارش بدم، گفت معروف ترین غذامونه و میتونم نصف سفارش بدم. این خیلی خوبه. بچه اینا نوشیدنی داره، $1888. نظرتون چیه؟ حس میکنم
جدی نمیگیرن. واقعا باید یه دست به افتخارم بزنین، چون اینجا کلی آدم دور و بر من نشسته و من دوربینم رو گذاشتم رو پایه رو میز و دارم با دوربین حرف میزنم، در حالی که همه با دوستا و خانواده‌شونن و هیچ کس ایرانی نیست. غذامو بیاریم بخورم برم. بدترین اکسپریانس دنیاست. تا حالا واسه هیچ ورزشی انقدر عرق نکردم که الان از استرس عرق الکیه ها. اینا که نمیفهمم من دارم چی میگن. خب غذام هم که قراره بدمزه باشه، فقط میخوام تموم شه. اومدم بگم استرسم الکیه، مثلا بذار شل کنم لذت ببرم، مجبور بودم که واقعا لذتی نداره. چرا آدم باید بیاد اینجا واقعا؟ پولاتون رو جمع کنیم بهش بریم مسافرت بچه‌ها. ولاگ بعدی کمپ. حالا یه چیزی بهتون تعریف کنم، اینجا چینی‌ها معروفن به پولداری، یعنی خفن ترین خونه ها و گرون ترین ماشینا و فلان اینا رو مال اوناست. بعد چیزای عجیب غریب میخرن، مثلا یه باتل واین مثلا $130,000 چیزا اینطوری. بعد همه مغازه‌های برندها مثلا اونایی که خیلی گرونه و اینا، هر موقع مثلا توشو نگاه میکنی یک عالمه مثلا چینی داره خرید میکنه، بعد خرید میکنن ها. بعد به غیر از اون همه فروشنده ها هم ایژنن، یعنی مثلا فروشنده های اینجور مغازه ها نمیبینی خود کانادایی یا باشن یا مثلا حتی از ملیت های دیگه، خودشونن، به خاطر اینکه اینا خیلی هاشون انگلیسی هم بلد نیستن خوب حرف بزنن. سر همین مثلا فروشنده ها اینا رو چینی میذارن که بتونن با اینا حرف بزنن و بهتر بفروشن. این قسمت اول غذای اصلیمه. این خانومه اومد رو پای من برام چیز انداخت، یه دونه دستمال انداخت. اصلا عادت ندارم بچه. ظرفش هم گرم کرده. نکته جذابی بود. اگه بهتون بگم این چیه، نه تنها من بلکه شما هم از فردا ویگن میشین. پوست اردکه، علاقه به خوردنش ندارم و واقعا حس میکنم بعد از این رستوران هم ویگن میشم. گفت بزنید تو شکر بعد بخوریش. میترسم به خدا. Thank you. بدمزه نبود ولی خیلی خوشمزه هم نیستش که مثلا بگی وای عجب چیزی خوردم، میدونی؟ اینجوری که ترجیح میدی نخوری، ولی حال به همزن نیست. یه دونه دیگه میخورم. خیلی کرانچی کریسپیه، خیلی هم چربه. نه بدمزه است. Thank you. یک کلمه از حرفایی که زد رو نفهمیدم راستش، فقط فهمیدم که این ماهیه، اینی که دود داره و به هم یاد داد که چجوری پنکیکش رو درست کنم. یه دستمالم آورده که دستمو تمیز کنم. اینجا اینجوریه که مثلا میای مثلا با دست یه چیزی بخوری بعد یه دستمال بهت میدن. مثلا میای بشینی یه چیزی میذارن زیرت. اینجوریه که باید بلد باشی چیکار کنی. حوله‌ای که آورده واقعا هم لازم بود. با این ماهیه میخوام شروع کنم. 2 مدل چاپستیک داره، نمیدونم کدوم مال کدومه. ماهی خدایی خوشمزه است. ماهی سس شیرین داره، مثل انبه طور میمونه با کنجد و نمیدونم چجوریه، روش خیلی کریسپیه، توشو که گاز میزنی یهو سسه میاد بیرون، حس میکنی طولانی مرینیت شده. ماهی 10 از 10 واقعا خوشمزه بود. من تا حالا تو زندگیم گوشت اردک نخوردم و واقعا خدای منو ببخش. خدای تو خدا خوشمزه باشه.
خب من سوالم اینه اگه آدم پولدار بشه باید این آشغالا رو بخوره. حس می‌کنم خاویارم همینقدر بدمزه است. میخوام سعی کنم یه دونه مثل آقای لقمه بگیرم. پنکیکی کاغذ داره. پنکیک. این نمیدونم چیه. اوه پیازچه است بچه‌ها. این دهنم عجب بوی بگیره. این پیازچه رو بیشتر میذارم که بوی این اردکه رو ببره. از این سسه به مقدار زیاد. من میخوام مزه گوشته نیاد زیر زبونم چون مزه خودش اصلا زیاد خوب نبود. اینی که خودم گرفتم بهتر بود، سسش رو بیشتر دارم. ماهی خیلی خوبه. آقا من وقتی میام همچین رستورانی دیگه خوشم نمیاد اینجاش مثلا دورش کثیفه، میبینی؟ اینجوری هم که خب اینو تمیز کن. دیتیل دیگه، دیتیل مهمه. من دیگه اینو نمیتونم بخورم و کلش اضافه اومد چون واقعا بدمزه است. میبرم خونه نمیدونم بابام میتونه بخوره یا نه، ولی به بابام امید دارم. این نون پنکیک رو ولی دوست داشتم چون پنکیک خالیه. وای اینم بدمزه است. بچه یه خانواده چینی جلوم نشسته بودن، یک سره داشتن نگاه میکردن و مطمئنم داشتن راجع به من حرف میزدن چون نگاه میکردن بعد شروع میکردن با هم زدن، نگاه میکردن حرف میزدن. به نظرتون چی میگفتم با خودشون؟ گوش نذاشتم دیگه توش بچه. این بهش میگن رپ ویگن. تو کل رستوران الان فقط منم. Can I pack this for to go? من که خودم تمیز میکنم. این دسر دومیارم گرفتم که دیگه کامل سفارش داده باشم. واسه دسر واقعا هیجان دارم. چقدر جالب این بستنیه ولی زیرش گرمه. یه دونه دیگه عینا آورده برام دوباره. این سری نیومد بندازه رو پام. نه این همون قبلی است بچه‌ها. چیا سید و انبه و بستنی انبه فکر کنم، پودینگ انبه. اوه گریپ فروت چی بود اسمش؟ اونی که شبیه پرتقاله ولی تلخه. گریپ فروت نمیدونم. وای بهشتیه بچه‌ها این. خدایی بدون اغراق میگم. آقا این جبران قبلی ها رو کرد. مثل بهشت میده. راستشو بخوام بهتون بگم الان بیشترین چیزی که نگرانشم هزینه این رستوران. این بیلی که قرمن. آقا بچه فکرم رو میز بیلم. من ندیده بودم. فکر کنم گذاشتن که فقط برم بیرون. اینقدر به اینجا نمیام. منومه. گفتم چرا بیلو گذاشته زودتر. آها بچه اون پشتش یه اتاق پرایوت داشت. کلا مثلا یه ذره شیک‌تر بود و یه فضای پرایوت بود برای کسایی که نمیخوان مثلا پابلیک باشن. خیلی باحال بود خداییش. اگه دوست دارین یه بار اتاق پرایوت یه رستوران اینجوری رزرو کنم تو کامنت ها بگین. شاید واسه ویدیو کردم، واقعا خریته ولی شاید کردم. آقا اینم برای اینکه قیمت ها دستتون بیاد، دسر $20 بود، ارگانیک بیزل. گرونترینش این اردکه بود که تازه من نصفش رو گرفتم، $68 بود، یعنی واسه یه نفر $68 بود. بعد اینم که پیش غذامه $30، 118 تا شد بدون تیپش. هلو های.
بابا غذای مورد علاقت گوشت اردک. میدونم همیشه منتظر بودی که تست کنی. من برگشتم انقدر خسته بودم فقط گفتم بذار یه اوبر بگیرم بیام یه ذره انرژی داشته باشم برای شب. دیشب کم خوابیدم هیم ورزش کردم چند روز بدنم همه جاش گرفته. سر همین دیگه یه راست اومدم خونه. وقت خوابه وقت خوابه وقت خوابه وقت یه خوابه توپل مپله. آقا بوی این اردک انقدر بد بود که توی اوبر مثلا یه پیچ میزد بو اردک میزد تو دماغم. ازش معذرت خواهی کردم گفتم ببخشید این واقعا انقدر بو میده غذایی که من آوردم مثلا با خودم. گفتم کاش جا میذاشتم تو رستوران. و گفتش که نه من تو اوبریت کار میکردم عادت دارم مثلا همش غذا جابجا میکردم. حالا باز یارو خیلی اوکی بود. من اومدم حاضر شم واسه رستوران آخر و احساس کردم که باید یه ذره درس اپ بکنم بخاطر اینکه هم شامه هم حس کنم شلوغه هم رستوران چه داره شیک مثلا شیک و پیکه فکر کنم یه ذره درس اپ چون نوشته بود که یه دستی به سر روتون بکشین و گل رو بوتاتون رو پاک بکنین و مثلا موهاتون رو درست کنین بیاین. به خاطر همین من دارم میرم یه دقیقه سوپر اینجا نمیدونم سوپر نیستش لندن دراگه یه دونه جوراب شلواری ببینم پیدا میکنم دامن بپوشم. سخا چقدر خوش تیپ کرده. دقیقا مامانم هم جوراب شلواری دامن پوشیده. خیلی بد میاد. چقدر دامن خیلی کیوته نه. خیلی بامزه. دامن من برای خوشگلی نیست. چی میپوشی؟ نمیدونم. باید جلوش بچسبه به پناه. الان سوار اوبر شدیم داریم میریم رستوران آخر. سخا ذوق داری یا چی؟ گشنمه. سخا خیلی گشنه تر از منه. البته منم واقعا از اونجایی که ناهاره رو درست نخوردم یه ذره گشنم شده. درست نخوردم که تقریبا کلش رو آوردم خونه. خواستم بگم دقیقا همون منطقه‌ای که ظهرم بودم خیلی نزدیک به همه دوتا رستورانه. جالبه که جفتشون توی این منطقه بودن و من اصلا اینور زیاد نیومده بودم. خیلی خوشحالم که تنها نیستم. آقا ظهر خیلی بد بود. من با اینکه رستوران تنها میرم خدای آدمی نیستم که مثلا کافه رستوران تنها نرم ولی خیلی معذب بودم خیلی زیاد خیلی اصلا حد نداشت. بعد مثلا تنها بری فقط غذا بخوری یه داستانه این که تنها بری بعد تنها فیلمم بگیری خیلی بدتره. مثلا کلا فیلم تنهایی گرفتن خیلی سخته توی مکان پابلیک. حتی با هم سخته میدونی بقیه ولی باز با همین جوری که اوکی اومدم دارم این کارو میکنم مثلا یکی هوامو داره ساپورت هم میکنه ولی اونجوری دیگه خیلی بده. خوشحالی؟ خب بچه‌ام دیش اولمون آورد این روش گفتش راویولی سرد زیرش اسکالوپه. من تا حالا اسکالوپ نخوردم. خیلی خوش بود واقعا. من اصلا امید نداشتم راستشو بخوام. راویولی نمیدونم شاید من نفهمیدم چی گفته. گفت سسمون خیلی معروفه. زیرشو خوردی؟ میترسم از زیریه چندش نبود. خب باشه بذار منم بخورم. سوسی خوبه؟ خب من از این خیلی چندشم میشه شبیه گوشت سینه مرغ خامه. نه بخور اول اون راویولی روشو بخور اون که خامه. نه من رو با هم میرم. چیرز. سسش چه خوشمزه. خیلی خوشمزه است ولی بافت اون واقعا شبیه مرغ خامه. نه بابا سسش خوبه ولی این آقای به ما گفتش که باید حدود 5 تا 6 تا دیش سفارش بده یعنی 5 6 تا غذا. من فکر می‌کردم میدونستم که اینا فکر می‌کردم میاد تیستینگ منیو یا مثلا خودشون دیشا رو ست میکنن از قبل. بعد ولی حالا فعلا به انتخاب خودش به این پیشنهادهای خودش رو من سفارش دادم. این کلا غذای سرد.
آره این مثل سالاتور بود. خودش خیلی جالب بود. اول سفارشو که گرفت همه رو نوشت و مثلا گفتش که این دوتا شبیه همه، یکیشو عوض کن. بعد من یکیشو عوض کردم. بعد گفتش که حالا اینا رو چجوری برات سرو میکنم. اول اونیو که میارم که خنکه، یه ذره فرشه، یه ذره اسیدیه، لیمو ترش داره، اینی که الان خوردیم. بعدیش کربوهیدرات، یه ذره گفت کربوهیدراتی سنگین‌تره. بعد یه ذره سبکش میکنیم دوباره. یعنی با یه چیزی آورد که کربوهیدرات اون وسط باشه که سنگین‌تره. الان من با این سسه بسیار خوشحالم. من خوشحالم که خیلی سنگین نیست ولی غذاش. خوشحال نیست اصلا. نه. بعد میخوام جا داشته باشم واسه دسر، قیافه دسرش. وای. اوی. اینو انداختی تو رو پات؟ وای اون رستورانه یکی اومد فقط اینو بندازه رو پای من. انقدر معظم. بعد تازه اوورد این میگم خوکه. غذا رو که اوورد همه میدونستن اصلا چه جوری بخورن. این دختر سروره در گوشه این اون یکی سروره گفتش که برو به این یاد بده چه جوری باید بخورن. انقدر معذب بودم برو به این یاد بده. و آقای اومد برام لقمه کرد. من بیشتر عرق میکردم. لقمه کرد فقط دهنم نکردم زور غذا رو. من بودم نمیدونم چون من خیلی من مثلا تو که خیلی ببین من توی به خدا اغراق نمی‌کنم. من معمولا نمیگم یه کاری سخته دیدی که، ولی ببین چقدر معذب شدم که میگم. بعد من معذب نمیشم تو خیابون تو پابلیک خیلی ویدیو میگیرم. It was great, yes. Yeah, I love the it sauce. very much. Oh yeah. Yeah, that sauce, honestly, I could just eat it on And I never had scallops. Oh no, you never have? No. Listen, usually they're served seared and I guess like warm, but in this okay. way, it's really, really nice to experience the sweetness of them because they have a little bit of sweetness. امشب خیلی دارن جدی میگیرن. خیلی مزه ها مهم شده. که انقدر این مزه ها مهمه. این شیرینی که داشت بهم تازه میدونی شیرینی که توشه. اگه میدونستی من هر روز تخم مرغ میخورم. اون شیرینی که تو عسل تخم مرغ هست، اون قسمت وسط تخم مرغ که کاملا شیرینه، یه ذره نمک میخوره روش تو دهنت. به خدا هر غذایی رو میتونی اینجوری توضیح بدی. این نیمرو که دورش کریسپی میشه بعد زیر دندونت یه دونه صدا میده بعد یهو نرمی و اون حالت ژله‌ای سفید تخم مرغ که اون قسمت میانی زبانت وارد میشه. نباید با نوک زبونت بخوری. زرده رو میذاری نوک زبونت لیز میخوره تا بعد میتونی هم بذاری مونده باشه سرد توی یخچال. بعد میاری بعد مثلا میتونی نیمرو رو آره بذاری تو یخچال. بعد بگی که ببین هر کسی این نیمرو رو سرد سرو نمیکنه، ما این که بعد این سرد سرو کردن باعث میشه که خیلی دیگه به یه مراحل خاصی از عرفان برسی. این یکی دوناتیه که تو شیوید داره و من عاشق شیویدم. زیرش هم یه سوسی داره خیلی داغه. میخوام زودتر امتحانش کنم. خیلی داغ و باحال. چقدر خوشحالم که اینو گرفتیم. به نظرم ممکنه این فیوریت هم باشه. توش یه ذره شبیه کوفته خودمونه. چجوری تکسچر به این نرمی در میارن؟ نگاه خیلی سخته درست کردن این سس‌ها. همین الان آقای داشت میگفت سسه که یه رستوران رو خوب میکنه یا بد میکنه. این مثلا سس عامل اصلی اینه که مثلا یکی استار میگیره یا نمیگیره. اون سبزی کوکو سبزیه وسطش. باور کن از روی کوکو سبزی ایده گرفته چون کانتمپوراریه اینجا. من تا حالا همچین چیز خفنی نخورده بودم. خیلی خوب بود. اینم دیش بعدیمونه. اینم جزو اون منو اسپشیالشونه.
بچه این دیش آخرمونه دیگه، پنجمیشه خدا. 5 تا واقعا غذا خوردیم، زیاد بود. آره نشون نمیدم. این چیه؟ گفت راویولی. این ترکه، من فکر نکنم دوست داشته باشم. گوشت خوکه. نمیدونستم گوشت خوکش انقدر گنده است یا گوجه. این خیلی خوبه ولی من گوشت رو دوست ندارم، با اینکه بو نمیده ها. ترشی چیه به نظرت؟ گوشتا اینو تو باید بریم. آقا این راویولیشو من خیلی دوست داشتم ولی من فکر می‌کردم که این گفتش که پورک داره، فکر کردم خورد شده توی خود راویولی است، ولی نگو اینجوری تیکه‌ای بود. من در خودم این ظهر این اردک دلمو زده مزه اون تو دهنمه. نوبت دسر شد، بخش مورد علاقه من. این گفتش که فیوریت کل استفمون این دسره است. اوه چقدر چیز موس طوره. من موس خیلی دوست ندارم بافتشو، ولی این چون بغلش بیسکویت داره حس کنم خوشم میاد. ولی کنم بافتایی که اینجوری خیلی نرمه یه جوری میشم تو دهنم، ترجیح میدم یه چیزی رو بافت داشته باشه تا بدون بافت باشه. کافیه. انبه ظهر خیلی از این خفن تر بود، واسه همین این خیلی الان به چشمم نیومد راستشو بخوایم. البته بگم آره من دیگه امروز تو یه روز چیز شدم، اکسپرت میشلین شدم. ولی این موس من زیاد دوست ندارم دیگه. سخواه یک دقیقه صبر کن، رومو کردم اونور تموم شد. تا 2 دقیقه 20 دیر بود. خیلی بامزه بود. بخور بابا چطور میگم بچه ته ظرفو آره مزه نمکش خیلی خوب بود. اینم خودشون برامون آوردن آخر سر، اینم آوردن فکر کنم اینو آورد که بشوره ببره پایین قیمتو. اینجوری بود که این بیلتونه، اینم دهنتون رو شیرین کنید. ما با یه شکم سیر و واقعا ستیسفاید برگشتیم خونه. من با همون لباس ها فقط لم دادم تو تخت و دارم از خواب میمیرم، یعنی واقعا دارم میمیرم. رستوران آخر یه ذره از حد انتظارم گرونتر شد. نه البته فکر میکردم بشه ولی دلم خواست که کمتر بشه. 207 دلار شد با تیپ و خود غذاهاش هم رو رنج 30 خورده‌ای بود کلا. تازه مثلا ما نوشیدنی و اینا نگرفتیم ولی خب غذاها رو قشنگ زیاد گرفتیم. در کل به نظرم چیزی نبودش که من بخوام مثلا تو روزمره خودم برم، یا حتی آقا اگه پولش هم داشته باشی که هر روزم بری، چیزی نیستش که به نظر من مثلا روزمره یا مثلا حتی هفته یه بار دلت بخواد بری. به خاطر اینکه اولا فضاهاش یه ذره معذب‌تر از زندگی روزانه است به نظرم. هی مثلا میان توضیح بهت میدن حالا این چیه اون چیه، نه همیشه دلت نمیخواد 10 نفر مختلف بیان بگن حالا اینی که الان گذاشتم رو میزت اینو اینه. بعضی وقتا دلت میخواد بری تو فضای خودت تو رستوران معذب نشی. و من خیلی آدمیم که وقتی رستوران میرم فضاش واقعا برام مهمه، یعنی یه بخشش غذاست، یه بخشش هم اینجوری هم که از خود فضای رستوران و اون حالا هواش لذت میبرم. بعد زیادم دوست ندارم که کسی هی بیاد مثلا بهم چیزی بگه. ولی مثلا توی رستورانای خاص لزوما به نظرم شاید خیلی از رستورانا از این میشلینا گرونترم باشن ولی از لحاظ فرمت و مثلا سرویس و اینجور چیزا متفاوت باشن، یعنی انقدر مثلا اون هدف اصلیه حالا تست غذا نباشه ولی واقعا این رستوران فقط واسه اینه که بری غذای خاص تست بکنی. به نظرم مثلا چیزی که آدم سال یه بار دلش بخواد بره. آره دیگه خلاص اگه از این مدل ویدیو دوست داشتین که با هم بریم تجربه جدید بکنیم حتما تو کامنت ها بهم بگید، نظری پیشنهادی کاری. مرسی که هستین، متشکرم که این ویدیو رو تا اینجا دیدین. عاشقتونم. زود هفته دیگه میبینمتون. الان این توانایی رو دارم که تو همین حالت خوابم ببرم. بوس ندادم ولی بوس بده.